درود و سلام بر شما بینندگان ارجمند، به اتفاق تیم همکارانم در تلویزیون ایران فردا فرامرز فروزنده هستم. 24مین برنامه از مجموعه مرغ سحر رو به شما تقدیم میکنم. همکاران من کارگردان برنامه آقای علی هستند، تهیه کننده برنامه آقای پومن و آقای پومن که مدیر برنامه های تلویزیون هستند. این برنامه رو با کمک همدیگه روی آنتن میبریم و متشکرم یک بار دیگه به خاطر این فرصت در تلویزیون ایران فردا با مدیریت عامل آقای دکتر علیرضا نوریزاده که این فرصت رو در سال 2018 برای برنامه مرغ سحر فراهم کرد. تا ساعتی دیگه، البته مرکز این تلویزیون در لندن هست و من در آمریکا در خدمتتون هستم، در لندن فکر میکنم حدود 5-6 ساعت دیگه، 7 ساعت دیگه حتی اکثر ما میرسیم به سال 2019 میلادی در ایالات متحده آمریکا در سان فرانسیسکو. چقدر ما فاصله داریم؟ حدود 12 ساعت یا 3 ساعت، 15 ساعت دیگه میرسیم. این در حالی است که در شرق دور، در بانکوک، که شهری که در اون مدت طولانی نسبت به یک سفر زندگی کردم، دقایقی پیش شاهد برگزاری مراسم تحویل سال 2019 بود. هر حال در هر کجا که هستی، حلول سال نو رو به شما تبریک و تهنیت میگم. سال 2018 یا تمام شده یا در حال تمام شدن با همه اتفاقاتی که در اون افتاد و این سال نسبت به سالهای دیگه متمایز بود. از نظر ما ایرانی ها، خروج ایالات متحده آمریکا از برجام واقعی بسیار مهمی بود که به دنبال اون نارضایی های مردم در حد فوق العاده گسترده تری نمایان شد. رقابت بین ایران و عربستان در منطقه خاورمیانه بالا گرفت و در این میانه اسرائیل با سکوت و در سکوت نظریات خودش رو با سوء استفاده از قدرت حاکم در واشنگتن به پیش برده است و دولت در ایران ضعیف‌تر از گذشته شده و یکی از اقدامات دردناکی که در ایران اتفاق افتاد، وقایع دردناک، ترور یا کشتار 29 نفر آدم بیگناه بود در یک اقدام تروریستی در اهواز در سال گذشته. و در خاورمیانه اگر وارد بشیم، مهمترین اتفاقات رو باید در این جستجو کرد که علارغم همه کوشش‌های کشورهای مختلف در آغاز برای برکنار کردن بشار اسد، ظاهراً بشار اسد قدرتش تثبیت شده هست. آیا این یک بخش از یک بازی است یا واقعیت این است که تمام شده بازی به نفع بشار اسد؟ و مهمترین واقعی روزنامه نگاری و ژورنالیستی جهان قتل جمال خاشقچی بود که این قتل در کنسولگری ایالات عربستان سعودی در ترکیه اتفاق افتاد و فوق‌العاده ضربه سنگینی رو به عربستان سعودی وارد کرد و یک زمینه خوبی رو برای باجگیری ترکیه از عربستان سعودی و ایالات متحده آمریکا فراهم کرد. یکی دیگه از وقایعی که کمتر بهش توجه شد، انتخاب ولادیمیر پوتین در مارچ 2018 بود برای چهارمین بار به عنوان رئیس جمهور این کشور. و از وقایع جالب دیگه که آمریکا هم در اون نقش داشت، ملاقات رهبران دو کره بود در مرز این دو کشور که بعد از سالهای بسیار طولانی اتفاق می افتاد. و اتفاق دیگه جالبی که در هر جای دنیا هر روز ممکن اتفاق می افته ولی در این کشور جالب بود، افتتاح اولین سینما بود در عربستان سعودی. و خلاصه در این سال، در سال 2018، ایالات متحده آمریکا جنگ تعرفه ها رو آغاز کرد و در واقع الان مرحله جدال آمریکا با چین کماکان ادامه داره و جا
جالب این است که اتفاق دیگری هم افتاد. یکی از رؤسای جمهور بزرگ ایالات متحده آمریکا که فقط یک دوره هم انتخاب شد، یعنی جورج واکر بوش، در همین سال دنیا رو بدرود گفت. جورج واکر بوش میدونید همون کسی است که وقایع عمده‌ای در جهان از جمله سقوط دیوار برلین و از بین رفتن اتحاد جماهیر شوروی در دوران ریاست جمهوری او اتفاق افتاد. اما جورج واکر بوش آدمی بود که به اصطلاح جنبه های منفی هم در زندگی او کم نبود، از جمله اینکه زندان معروف گوانتانامو بی در زمان او آماده کار شد و زندانیان زندان گوانتانامو بی در واقع مستثنا شده بودند از همه حقوق انسانی که زندانیان آمریکایی از اون برخوردار بودند. خیلی آزمایش‌های غیر انسانی در زمان جورج بوش پدر روی این زندانی‌ها میتونست انجام بشود و این یکی از نقاط ضعف کار جورج بوش پدر بود که در این سال دنیا رو بدرود گفت. و اتفاق بد دیگه این بود که او هرگز بیماری ایدز رو به رسمیت نشناخت و فراهم کردن امکانات رو برای مبارزه با این بیماری در آمریکا ممنوع کرد. دونالد ترامپ با یه حقیقتی که هنوز اون رو انکار میکنه، در همین اواخر در دو سه ماه گذشته در کالیفرنیا مواجه شد از در مورد بحران محیط زیست و اون آتش سوزی مهیب بود که در آمریکا اتفاق افتاد، که این آتش سوزی 55 کشته از خودش به جا گذاشت و 19,000 خانه رو تخریب و ویران کرد. اما آخرین جنبشی که بالاخره به نظر نمیرسه با حدت گذشتش ادامه داره ولی کماکان زیر پوست شهر دینامیزم خودش رو حفظ کرده، یعنی جنبش جلیق زردها در فرانسه، سبب شد که آقای مکرون، امانوئل مکرون، رئیس جمهور جوان و خوشفکر فرانسه، از بسیاری از افکاری که داشت مجبور به عقب نشینی بشه در مقابل جلیق زردها. جلیق زردهایی که هنوز رهبری اون کاملا مشخص نیست ولی یکی از فرآورده های اساسی رسانه های اجتماعی است. اجازه بدید برسون برسونم که برای آخرین، ببخشید، برای اولین برنامه، چون این برنامه روز دوشنبه 31 ماه دسامبر 2018 ضبط میشه و روز اول ژانویه 2019 پخش خواهد شد. به عنوان یک هدیه، یک تنوع، قبل از اینکه گفتگوی خودم رو آغاز بکنم با کارشناس برجسته علم سیاست، استاد سیاست، یعنی جناب دکتر منصور فرهنگ، از شما دعوت بکنم به عنوان هدیه شاهرخ، خواننده قدیمی، خواننده با ارزشی که در تمام طول این سالهای گذشته کارهای درخشانی هم کرده، بخشی رو از یکی از این شبکه‌های اجتماعی دیدم روش، از اتاق فرمان خواهش کردم اون رو به عنوان هدیه از طرف شاهرخ، البته شاهرخ خودش اطلاع نداره که اینطوری کار داریم میکنیم، و برای شما پخش کنیم. تنبوی هست و بعد میریم به نیویورک در خدمت جناب دکتر منصور فرهنگ خواهیم بود. جالب، تکنولوژی نیست. مرکز تلویزیون در لندن، بنده در سان فرانسیسکو هستم و جناب آقای دکتر منصور فرهنگ در نیویورک و شما هم در خانه هاتون با هم ارتباط دارید. با هم میریم و به شاهرخ نگاه. گرامی گرامی عزیزم، که ما این آهنگ رو آقای شهبال زب کردیم با هم. میدونی تو استودیو ما سیامشق زیاد داریم دیگه، خیلی سیامشق داریم، زب کردیم این آهنگ بیرون نیومد به نام مسجد. الان اومدم چیزی دیگه بخونم، میدونم این آقا خونه میزنیم، شنه دوست داریم بخونم، به دو خطش بخونیم. به در مسجد اگر کم رفتم، به در مسجد اگر کم رفتم، هی میخانه دم
که جهنم رفتم به جهنم که جهنم رفتم. 7 سال پیش این آهنگ مونده هنوز. نه دیگه بهمن 57 ندیگه بهمن 57 نه حرف برق و نه حرف برق مفت و پول نفته سر بابا رفته. نه دیگه بهمن 57 نه حرف برق مفت و پول نفته نمیذارم سر من هم بذارن کلاهی که سر بابا رفته بابام رفته. ای ولی نان داد ولی نان بر شد، ای ولی نان داد ولی نان بر شد، چون سیر نبود مال مردم خور شد. مردم طلب معجزه کردند از شیخ، مردم طلب معجزه کردند از شیخ، دستی سر نان کشید و نان آجر شد. نان آجر شد نه دیگه بهمن 57 نه حرف برق مفت و پول نفته نمیذارم سر من کلاهی بذارم کلاهی که سر بابا رفته کلاهی که سر بابا برای بینندگان عزیز قطعه قشنگی بود. امیدوارم که این قطعه موسیقی تنظیم بشه و بعد از 7 سالی که آقای شاهرخ بهش اشاره میکنه منتشر بشه. مهمان گرانقدر این دقایق برنامه 20مین 34مین برنامه مرغ سحر، اولین برنامه سال 2019 میلادی، جناب آقای دکتر منصور فرهنگ هستند که به ایشون خوش آمد بگن. آقای دکتر خیلی خوش آمدید و متشکرم. خب آقای دکتر، واقعا تو بهمن سر 57 کلا رفت سرمون؟ به این معنا که آرزوها برآورده نشد میتونیم از این اصطلاح استفاده بکنیم، ولی اگر بخوایم به این معنا که دنبال اون چیزی که بودیم اشتباه بود، در اینجا باید یک نکته اساسی رو بگم و اون اینه که انقلاب بهمن 57 یک انقلاب ضد مستبد بود، نه یک انقلاب بر ضد استبداد. دلیل گفتن این نکته اینه که اگر ما به نیروهای سازمان یافته‌ای که با شاه مستبد مبارزه می‌کردند، غالب اونها خصوصا گروه هایی که تشکیلات داشتن و ایدئولوژی داشتن اصلا به دموکراسی و حقوق بشر و کثرت‌گرایی اعتقادی نداشتن، صحبت از دیکتاتوری پرولتاریا میکردن و یا اسلامی ها
صحبت از مدینه فاضله میکردن و اون بخش ها و گروه هایی که امید دموکراسی و کثرت گرایی داشتن حاشیه نشین بودن. بنابراین اون انقلابی که از نظر بسیاری از ماست، من خودم بذارین اقرار بکنم که آقای خمینی رو مهاتما گاندی ایران میدیدم و حتی در رابطه با گذشته این آدم اصلا کتاب اون رو نخونده بودم و تنها چیزی که از اون دیده بودم اعلامیه هایی بود که علیه شاه مستبد داده. بنابراین کلاه از این نظر سرمون رفت که خودمون به این نکته توجه نداشتیم که رفتار و کردار امروز ما به عنوان نیروهای مخالف، این بهترین نمونه اینه که بعد از سرنگونی مستبد چه نوع رژیمی خواهیم داشت. من اسم این رو کلاه سرمون گذاشتن نمیذارم، بلکه به نظر من نوعی کوتاه‌بینی تاریخی و نگرفتن درس عبرت از تجربه های تاریخی خودمون از انقلاب مشروطیت و نهضت ملی شدن نفت مصدق می‌بینم. سپاسگزارم. آقای دکتر اجازه بدید من امروز از شما میخوام استفاده بکنم بیشتر در جهت شنیدن تحلیل شما از اون چه که در ایران در سال 2018 اتفاق افتاده در منطقه خاورمیانه و در بهتر به دنبال اون در آمریکا و اروپا، یعنی تمام جهان. زمان محدودی در اختیار قرار داریم، ولی در آخرین روزهای ماه دسامبر یک مقاله از شما خیلی جلب نظر کرد و روی سایت های مختلف اون رو گذاشتن و با اون برخورد شد و حتی در یکی از تلویزیون‌های لس آنجلس هم به این قضیه پرداختن و اون قضیه‌ای بود که شما نوعی سرزنش رو یا نوعی انتقاد رو مطرح کرده بودید از اقدامات شاهزاده رضا پهلوی، سخنرانی ایشون در انستیتویی که برگزار کردند و این سبب شد که عده‌ای فکر کنند که شما یک مخالفت هنوز به سبک 57 سال 57 با شاهزاده رضا پهلوی دارید، با اندیشه های ایشون دارید و ایرادی که به شما گرفته میشد این بود که شما در این مقالتون، البته چیزی که ادعا میکردند این بود که مقاله 12 صفحه هست، در حالی که من در سایت گویا این مقاله رو خوندم بیش از 2-3 صفحه نبود. آیا واقعا صفحات مقاله 12 صفحه بود؟ این خیلی فرق میکنه. یا همون مقاله بود، همون مطلبی بود که در سایت گویا آمده بود؟ و اگر آمده بود دلیل این که به این دلیلی که به این مقاله پرداختید و ضرورت اون رو تشخیص دادید که در این مرحله باید چاپ بشه چی؟ اول اینکه مقاله کوتاه بود، همون بود که در سایت گویا چاپ شده بود، حدود 2-3 صفحه بیشتر نبود و به طور کلی به هیچ وجه از سرزنشی از آقای رضا پهلوی هم نبود، بلکه اگر ما به دموکراسی اعتقاد داریم، اگر به کثرت عقاید اعتقاد داریم، این هم نظریه‌ای بود راجع به موضع آقای رضا پهلوی و در جایی که این موضع رو اعلام کرده بود و پیشنهادی به ایشون به عنوان یک طرفدار حقوق بشر و دموکراسی و یک مخالف رژیم فاشیستی حاکم بر ایران. و اون این بود که اول اینکه من فکر میکنم آقای رضا پهلوی وقتی میره در انستیتوی واشنگتن صحبت میکنه و مواضعی در طرفداری حقوق بشر و دموکراسی در ایران میگیره، باید توجه داشته باشید این نهادی است که در واقع به عنوان لابی اسرائیل عمل میکنه، حامی طرف حمله به عراق و جنگ عراق بود و به طور کلی تمام مواضع ناتانیاهو رو پشتیبانی میکنه. یعنی واقعا این تشکیلات و قالب کسانی که در اونجا کار میکنن طرفدار حمله نظامی به ایران هستن. من شخصا فکر میکنم که حمله نظامی به ایران به نفع رژیم فاشیستی ایران تموم میشه و به ضرر مردم ایران و طرفداران دموکراسی. دوم اینکه بنابراین اگر آقای رضا پهلوی میخواد از دموکراسی و حقوق بشر دفاع بکنه، چقدر خوب بود که در یک اتاق فکر مترقی که سابقه و کارنامه قابل توجهی در رابطه با دفاع از حقوق بشر داره میره و یا در دانشگاهی. بنابراین شما نمیتونی بری توی مسجد
تبلیغات مذهبی بکنی و بعد بگی که من تمایلات مسلمانی ندارم. یکی این بود. و بعدن هم این که بهتر اینه که آقای رضا پهلوی چون اسمش آشناست و مواضع او میتونه به حرکت مترقی ایران کمک بکنه، بیاد بگه که من هیچ نوع انتظاری از جهت کسب مقام در ایران رها شده از فاشیسم مذهبی ندارم و فقط به عنوان یک مدافع دموکراسی و حقوق بشر فعالیت میکنم. با این کار من فکر میکنم بزرگترین خدمت رو میتونه به حرکت ضد رژیم در ایران بکنه. و بعدم بیاد به طور روشن و سریع در ضمن این که بگه من هیچ ادعایی، هیچ انتظاری در رابطه با پست مقام آینده‌ای ندارم، بیاد بگه که پیشرفت دموکراسی، ما تاریخ رو بدونیم، مطالعات تطبیقی و منطق به ما میگه هر جا که دموکراسی به وجود اومده یه حرکت بومی بوده، چه آغازش و چه حرکت گام به گامش بوده. از خارج کسی نیومده برای دموکراسی، کالا نیست که کسی بتونه صادر بکنه. آمریکا میخواست دموکراسی ببره در عراق، بیش از 600 هزار نفر عراقی کشته شدن، عراق امروز در فقر و بیچارگی زندگی میکنه و امروز حتی عده‌ای از شیعیان عراق دلشون برای صدام حسین تنگ شده. بنابراین این رو هم فکر میکنم هر کسی که طرفدار آزادی و دموکراسی در ایرانه باید این واقعیت رو هم بپذیره و اعلامش بکنه. اینها نکاتی بود که من و بعدن می که نکته جالبتر دیگری بود، آقای رضا پهلوی از بی بی سی انتقاد کرده بود که افراد ایرانی که در بی بی سی کار میکنن اینا تحت تاثیر رژیم جمهوری اسلامی هستن. این کاملا صحیحه که ما از هر رسانه گروهی انتقاد بکنیم. در جوامع دموکراسی این دو انتقادات امری عادی است که شما خیلی بهتر از من اینجور میدینید. ولی متهم کردن افرادی که شما شاید با نظرشون مخالف باشی به این که اینها عناصر بیگانن، این هم دوباره برمیگرده به دایجان ناپلونیسم، برمیگرده به آقای ترامپیست که هیچ ارتباطی با دموکراسی نداره. بنابراین خواهشی که من از آقای رضا پهلوی داشتم بس توجه کردن به این نکات اینه که مواضع خودش رو و بیاناتش رو جایی و طوری مطرح بکنه که به نفع ارزش‌های دموکراسی در ایران باشه. اگر کسی میخواد از اون انتقاد بکنه حق داره، ولی اتهام کردن به منتقد به این که تو اهداف دیگری داری یا از رژیم داری دفاع میکنی، اینها واقعا حرفای بچگانه است که نیازی به پاسخ نداره. البته قصد ادامه بحث در این مورد ندارم، ولی جناب دکتر منصور فرهنگ باید بگم در اینجا که من فکر میکنم به دفعات در مصاحبه‌های مختلف رضا پهلوی این رو روشن کرده که تسلیم انتخاب مردم هست بعد از رهایی از دست جمهوری اسلامی و اون چرا که مردم بهشون رأی بدن اون رو قبول میکنه. این رو اظهار نظر رو در چند گفتگوی تلویزیونی به خصوص در یک گفتگویی که چندی قبل کمتر از یک سال پیش با آقای مهدی فلاحتی انجام داد در تلویزیون صدای آمریکا این رو کاملا روشن بیان کرده. اما در مورد این که شما فرمودید در مورد انستیتویی که ایشون صحبت کرده و این مورد حمایت اسرائیل هست یا غیر و غیره، آقای دکتر آیا میخوام برگردم به بحث اصلیمون، رویدادهای جهان در سال 2018، آیا این تقسیم بندی ها، این نوع نگاه امروزین به اصطلاح کار کسانی که در کارهای سیاسی هستن، ما وقتی نگاه میکنیم میبینیم که تکلیف دنیا در هلسینکی در دیدار آقای ولادیمیر پوتین و آقای دونالد ترامپ در اتاق دربسته انجام میشه که حتی مترجم آمریکایی برای از طرف آمریکا وجود نداره، یعنی سه نفره: ولادیمیر پوتین، دونالد ترامپ و مترجم روسی انگلیسی از طرف روسیه. و ما عوارضش رو به یه شکلایی داریم میبینیم، دیدار هلسینکی اونها رو. در یه همچین دنیایی چجوری میشه انتظار داشت که آدم ها برن سراغ آدم های مترقی؟ مردم واقعا در افکار ترقی خواهانن یا مردم طرفدار حل مشکلاتشون هست؟ بازی دست کیه؟
ببینید اتفاقا توضیحاتی که شما در اوائل برنامه دارین توضیحات بسیار مهمی بود، چه از نظر سیاست خارجی در آمریکا، در روسیه، در خاورمیانه، در سوریه غیرزاله. اگر ما بخوایم بعضی دلایل ساختاری برای این توضیحات بسیار مهم شما در نظر بگیریم، اینه که به دلیل جهانی شدن اقتصاد و به دلیل پیشرفت بی سابقه تکنولوژی، امروز ما در جهان شاهد شکاف در تشدید شکاف طبقاتی و شکاف فرهنگی هستیم. هر دو رو دارم. اینا بی نهایت مهمه که بگیم. یعنی به دلیل اینکه تابوها و خرافات مذهبی و سنتی مورد سوال قرار گرفته که برای روشنفکران، برای طبقات متوسط، برای شهرنشین‌ها قابل پذیرش شده، خصوصا در روابط زن و مرد، در رابطه با جنسیت و غیر ذلک. و در ضمنی که این اتفاق افتاده، ایدئولوژی هایی که قبل از جنگ سرد بسیاری از روشنفکران و فعالین سیاسی رو در دنیا تحت تاثیر میذاشت، یعنی عقاید سوسیالیستی و کمونیستی، اونها هم سرشون به سنگ خورده. یعنی اون مدینه فاضله‌ای که برای بسیاری از روشنفکران ما در مسکو یا در چین یا در کوبا یا در آلبانی وجود داشت مرد. و در کنار اونها قبل از این حتی اسلام به عنوان یک ایدئولوژی برای بخش‌های قابل توجهی از ایرانی‌ها و مردم مسلمان قابل توجه و پذیرش بود. اینها همه، یعنی جمهوری اسلامی که از ایدئولوژی اسلامی استفاده کرد، به منجلاب فساد و کثافت کشیده شده و اون ایدئولوژی‌ها هم بود. و امروز بسیاری از مردمی که در خاورمیانه مشکلات خودشون رو می‌خوان حل بکنن و در ضمن با موقعیت استبدادی و نابرابری‌ها مخالفن، اینها اون انسجام و ایدئولوژی و اون هماهنگی گروهی رو ندارند که بخوان در برابر مستبدین یا در برابر کسانی که زور رو به اصطلاح نهادهای امنیتی و اطلاعاتی رو کنترل میکنن بیسن. بهترین مثالی که براتون بزنم مصره. در این مبارزه بر ضد دولت مصر به وسیله نیروهای مترقی شروع شد، چون میدونستن چین نمیخوان. دقیقا این ایرانی ها، این یک چیزه که وقت اونجایی که میگیم چین نمیخوایم، راحت میتونیم بر ضد اون چیزی که نمیخوایم متحد بشیم. ولی همین که اون چیزی که نمیخوایم محو شد، از بین رفت، حسنی مبارک از بین رفت، خب چی میخوایم؟ در اونجا شکاف و تشتت و استکاک شخصیت ها شروع شد، تا جایی که بعد از افتادن حسنی مبارک انقدر تشتت و شکاف بین نیروهای مترقی مصر زیاد شد که اخوان المسلمین که اون در انتخابات اول 26% رأی رو آورد تونست به حکومت برسه. امروز مشکلی که ما داریم، مشکلات اساسی ما داخلی است. حالا منتها توی فرهنگ سیاسی ما همیشه ما دنبال این بودیم که برای مشکلات داخلی خودمون دنبال عوامل خارجی باشیم، که بدون تردید همونطور که شما توضیح دارین میدین، عوامل خارجی دنبال منافع خودشونن. آیا ما در برابر این عوامل خارجی از اون نه اتبال که از ائتلاف و از اون واقع بینی داخلی سیاسی ما برخوردار هستیم که حداقل بالقوه نیروی بدیلی برای استبداد حاضر؟ خود ما ایرانی ها الان نزدیک 7 میلیون ایرانی از کشور خارج شدن در طی 40 سال گذشته. ما هنوز در خارج از کشور یک تشکیلات دموکراتیک طرفدار حقوق بشر که با شهریه اعضای اون اداره بشه، مدیران اون حرفه‌ای باشن و هیئت امنای اون به وسیله اعضای اون انتخاب بشن نداریم. افراد و شخصیت‌هایی در جاهای مختلف داریم که بر مبنای اعتبار شخصی خودشون این فعالیت داره میکنن. کریم لاهیجی هست، شیرین عبادی هست، مهرنگیز کار هست. ولی تمام این شخصیت‌ها سعی کردن که یک تلاش تشکیلاتی درست بکنن که مثلا فکر بکنیم 3000 نفر یا 4000 نفر از این میلیون ها ایرانی که در خارجن حاضر باشن که عضو شهری پرداز عفو بین الملل ایران یا حقوق بشر ایران باشن. ما هنوز نتونستیم اینو درست بکنیم. آیا این تقصیر خارجیه؟ این تقصیر امپریالیسمه؟ این تقصیر پوتینه؟ نه.
بنابراین ما فکر میکنم اون چیزی که ما نیاز بیش از هر زمان دیگری داریم که برای برخورد با مشکلات و مسائل جامعه خودمون باید تو آینه نگاه بکنیم، نه اینکه اونجا بمونیم، نه اینکه عوامل خارجی رو در نظر نگیریم به هیچ وجه، بلکه از اونجا شروع بکنیم که اون چیزی که هست رو ببینیم، در چارچوب اون بتونیم اقدامات واقع بینانه رو بکنیم و بعد به فکر این باشیم که در خارج چه نوع مقاومتی در برابر نیروهای خارجی وجود داره. بنابراین من فکر میکنم که توجه به درون و نگاه کردن به آینه برای مبارزین دموکراسی بسیار بسیار مهمتر از توجه به قدرت‌های جهانی و نیازها و اهداف اونهاست. مدت هاست که علیرضا نوری‌زاده، دکتر علیرضا نوری‌زاده وعده برنامه‌ای رو داده و من نمیدونم چرا این برنامه رو آنتن نمیره، برنامه‌ای به نام سیمرغ که من فکر میکنم این نکاتی که آقای دکتر منصور فرهنگ دارن مطرح میکنن یکی از نکاتی است که حتما در چنین برنامه‌ای روی آنتن باید بره و در اون بین صاحبان فکر در نهادهای فکری مختلف گفتگو بشه. من امیدوارم که این برنامه سیمرغ نه در جهت ایجاد یک ائتلاف سیاسی، نه در جهت وحدت سیاسی که غیر ممکن است، در جهت هماهنگ کردن اقدامات و نگاه کردن به مسائل ایران شاید بتونه حرکتی بسیار مفید باشه. توسط آقای دکتر علیرضا نوری‌زاده و تلویزیون ایران فردا شکل بگیره، ضرورتش کاملا دیده میشه. اما اجازه بدید من این بحث آقای دکتر فرهنگ در اینجا ادامه ندم، برای اینکه اگه ادامه بدم به اون چه که دقیقاً برنامه به خاطر اون هست در دقایق باقی مانده نخواهیم رسید و حتما در فرصت دیگری وارد بحث و جدل با شما در این مورد خواهم شد. مثلا در اون گفتگو حتما اولین سوالی که از شما مطرح میکنم ما چرا باید در کنار اسرائیل نایستیم، چرا باید ما نگران مسائل فلسطینی ها باشیم در حالی که خود عرب ها خیلی نگران مسائل فلسطینی ها نیستند، وارد هر نوع ساخت و پاختی هم میشن. خواهش میکنم جوابم ندید، این پرسش رو در یه گفتگوی دیگه از اول مطرح میکنم و امیدوارم به اندازه کافی بتونم خشم شما رو برانگیزم که گفتگوی خیلی جونداری از آب در. اما برگردیم سر مسائلی که امروز به خصوص از نظرات کارشناسی شما میخوام استفاده کنم. خودتون هر جور میخواید طبقه بندی بفرمایید بفرمایید، ولی در دقایقی که داریم این مطالب میخوام پوشیده بشه. سال 2018 میلادی از دیدگاه شما در ایران چه گذشت، در خاورمیانه چه گذشت و در آمریکا چه گذشت؟ حالا هر جور دلتون میخواد بحث رو باز کنید و منم اگر پرسشی داشتم وسط صحبت‌های شما با اجازهتون خواهم بود. این سال 2018 برای ایران از دو جهت ما بهش نگاه، نه تنها 2018، من فکر میکنم که ایران رو بعد از حمله آمریکا به عراق و سرنگونی صدام حسین که در اون موقع هماهنگی اهداف سیاسی آمریکا و ایران در منطقه خاورمیانه نکات مشترک زیادی داشت. این رو براتون بگم که در زمانی که احمد چلابی از آمریکایی‌ها داشت از کنگره آمریکا 20 میلیون دلار لایحه تصویب کردن به او پول داده بودند و او رفت ایران و بخشی از این پول رو به سپاه پاسداران ایران داد که داشتن حدود 12,000 سربازان شیعه عراقی رو که از زمان جنگ در ایران مونده بودند و یا از عراق فرار کرده بودند اینا رو آزمایش دادن و مسلح کردند و اولین گروه نظامی که بعد از سرنگونی صدام وارد خاک عراق شد اینها بودند که از ایران رفتن. تا اون زمان ایران نفوذش در منطقه خاورمیانه بسیار محدود بود و نگرانی اساسی هم که داشت صدام حسین از یک طرف و طالبان از طرف دیگه بود. از اون زمان ایران از جهت تبلیغاتی صدور انقلاب و سخنگوی اسلام راستی و اسلام فلان بودن رو شروع کرد. اگر این رو از نظر تبلیغاتی برای ادعاها و بلند پروازی های رژیم در نظر بگیریم تردیدی نیست که یه دستاورد بزرگی برای خامنه‌ای و شرکا بوده، یعنی در عراق، در سوریه، در یمن، در جنوب لبنان ایران نفوذی داره که این نفوذ از نظر تبلیغات اونها دستاورد ایدئولوژیک اسلامی بزرگ، ولی در چارچوب قدرته،
بازی قدرت میکنه با رو صد بشار اسد مسلمون نیست، بشار اسد اسلامی نیست و ایران وقتی در مسلمون ها رو در چین و یا در روسیه قتل عام بکنن دخالتی نداره، بازی سیاسی داره میکنه. اما این دستاورد تبلیغاتی و بلند پروازی رژیم ایران هزینه بسیار سنگین اقتصادی، حیثیتی و سیاسی برای جامعه ایران داشته. یعنی ما ایران رو در سال 2018 مثل سالهای قبل که سیاست خارجی ایران در منطقه برای بلند پروازی ها رژیم دستاوردی های مرموز و مشخصی داشته، ولی برای منافع ملی ایران یعنی رفاه و امنیت و حیثیت جامعه ایران هزینه بسیار سنگین داشته. آقای ترامپ اومده، از خیلی جالبه که بین ترامپ و خامنه ای اهداف مشترک زیادی هست. خامنه ای نیاز به دشمن داره و امروز ایران، خامنه ای و ایران تنها دشمنی هستن که آمریکا داره ازش استفاده میکنه، دولت ترامپ، برای پیشبرد اهداف خودشون به فروش بیشتر اسلحه به عربستان سعودی و به طور کلی وابستگی هرچی بیشتر کشورهای عربی خلیج فارس به آمریکاست. یعنی اون تبلیغاتی که از جهت بسیار بلند پروازی های یک رژیم هست الزاماً ارتباطی با منافع ملی اون کشور نداره. و بعدن این که آقای ترامپ داره این سیاست خارجی 70 ساله آمریکا رو که در چارچوب اتحاد با اروپا پیش رفته و به طور با همه معیارهای جهانی اومده 70 سال در جهان صلح ایجاد کرده، حداقل بین کشورهای پیشرفته صنعتی، اینو زیر سوال برده که این واقعا برای اکثریت بزرگ ناظرین آمریکا و اروپایی امروز یک معمای بزرگ شده که نتیجه این چی میخواد بشه. اینه که ترامپ در واقع یک پدیده ایست که با معیارهای معمول تجزیه و تحلیل روابط بین المللی نمیخونه و اگر ما امروز به تلویزیون های آمریکا نگاه بکنیم، غالب آکادمیسیان ها، کارشناسان، سیاستمداران، روزنامه‌نگاران وقتی دور هم جمع میشن میخوان راجع به آقای سیاست ترامپ صحبت بکنن، بیشتر او رو روانکاوی و روانشناسی فرد ترامپ مطرح میشه تا تجزیه تحلیل مواضع سیاسی. این هم یه امر بی سابقه ای واقعا در تاریخ آمریکاست. بنابراین سال 2018 برای ما معماهایی درست کرده که این معماها جواب نداره و امید مردم اینه که در طی 2 سال آینده تغییرات اساسی در آمریکا بتونه بشه که نوعی منطق و نوعی به هر حال معیارهایی که با عرف و حقوق بین الملل سازگاری داره جانشین کنونی بشه. امروز آخرین حرفی که بخوام بزنم، بزرگترین خطری که امروز در خاورمیانه وجود داره جنگ بین ایران و آمریکاست. این جنگ الزاماً هم ممکنه که خاص ایران یا آمریکا نباشه، ولی به دلیل این بی‌اعتمادی، به دلیل این پرخاشگری، به دلیل این جنگ لفظی روزانه بین دو طرف، یک تصادف یا اشتباه در منطقه خلیج فارس میتونه جرقه‌ای بزنه که خاموش کردن اون به هیچ وجه کار ساده‌ای نخواهد. آقای دکتر، اجازه دید برگردم به این بار، میخوام پرسشی رو مطرح کنم. من در مقدمه برنامه همونطور که توجه فرمودید اشاره کردم به دیدار هلسینکی، دیدار بین دونالد ترامپ و ولادیمیر پوتین، دیداری در یک اتاق دربسته که بعد از که صحبت‌های عمومی کردن به حال در اون فقط آقای دونالد ترامپ حضور داشت، آقای ولادیمیر پوتین و مترجم روسی، نه مترجم آمریکایی. معمولاً 2 تا مترجم از هر کدوم یه طرف یه مترجم داره، ولی مترجم آمریکایی وجود نداشت. میخوام بگم که در واقع میشود گفتش که هیچ کسی نیست به جز دونالد ترامپ که راوی این سوی ماجرا باشه از اون دیدار. بعد متوجه میشیم که بعضی از تغییراتی که در سوریه داره اتفاق میفته، مثل خروج نیروهای آمریکایی از سوریه که البته تعداد این نیروها زیاد نبوده، 2000 نفر بودن، و تغییراتی که داره داده میشه، آیا شما ارتباطی بین این تغییرات و دیدار هلسینکی نمیبینید؟ چرا که قانون از در سال 2000 رو اگر اشتباه نکنم 2014 قانون اساسی جدید
سوریه نوشته شد و این قانون توسط روس‌ها نوشته شده، نه توسط به اصطلاح آقای بشار اسد و متفکرین سوری. در طبق این قانون دو دوره آقای بشار اسد ریاست جمهوری داره و بعد از اون دیگه نخواهد تونست ریاست جمهوری داشته باشه. این تغییرات اگر در قالب اون موافقتنامه انجام شده باشه، این است که به درگیری نظامی در سوریه خاتمه داده بشه، بشار اسد فعلا بر سر قدرت بمونه و در سال 2021 که دوره زمامداری دوره دوم او هم به پایان میرسه، او جای خودش رو به شخصیت دیگری بده. خب در مقابل، چرا که همیشه سوریه یکی از حاشیه‌های امن یا بلوک روسیه بوده و با اونها بوده، آیا فکر نمی‌کنید بخش دومی هم ممکنه این مذاکره داشته باشه و این نتیجه گیری رو بشه کرد که بخش دیگری هم هست که حالا روسا باید در مورد اون وابدن و اون ایرانه، باید منتظر یه سری تحولات در داخل ایران باشیم تا این موازنه برقرار بشه، یا نه من دوچار خیالات و اوهام شدم؟ نه خیالت نظام ایران از دو نقش مهمی در رابطه با سیاست روسیه یا به طور کلی سوریه در اونجا داشته. یکی کمک‌های اقتصادیه. روسیه کمک اقتصادی به بشار اسد نکرده. ما مثلا اعداد و ارقام محکمه پسند نداریم، برای اینکه رژیم ایران هرگز نمیگه چقدر پول داده به سوریه، ولی من خودم دنبال منابعی که قابل اعتماد بودم، در 5 سال گذشته تخمین اینه که ایران حدود 40 بیلیون دلار کمک نظامی و اقتصادی به دولت سوریه کرده. دوم اینکه ایران اومده از پاکستان، از عراق، از ایران و از افغانستان گروه‌های شیعه‌ای رو که نسبتاً به اصطلاح متعصب مذهبی هم بودن، اینها رو استخدام کرده و اینها در پیاده نظام، در نقش پیاده نظام یعنی جنگ زمینی در سوریه کمک قابل توجهی برای بشار اسد بودن. ولی این پیشرفت‌های ایران در دفاع از بشار اسد فقط و فقط میتونسته با بمبارون هوایی آمریکا و روسیه پیش بره. بنابراین این ایران بوده که از نظر اقتصادی و از نظر سازمان دادن نیروی زمینی برای بقای بشار اسد نقش قابل توجهی ایفا کرده. ولی بعد که اسرائیل نمیخواد در اونجا نقش ایران بتونه پایگاه نظامی داشته باشه، من تردیدی ندارم که روسا سعی میکنن ایران رو سمبولیک در اونجا نگه دارن، برای اینکه تنها کشوری که امروز حاضر کمک اقتصادی به سوریه بکنه، تواناییش هم داره، ایرانه. این توانایی میتونه خیلی تقلیل پیدا بکنه به دلیل تحریم ها، ولی هنوز وجود داره. بنابراین مشکل اساسی دیگه اونجا، ایران آمریکا اومده در حدود 30 تا 40 هزار سربازان کرد در شمال سوریه بودن که اینها آمریکایی ها الان چند ساله دارن به اینا کمک میکنن و استفاده میکنن. حدود 10 هزار کرد در اونجا کشته شده، در حالی که آمریکایی‌ها فقط 4 سرباز کشته دادن در اون مبارزه‌ای که با کردها میکنن. ولی امروز به دلیل اینکه میخوان همکاری با ترکیه بکنن، ترکیه به هیچ وجه نمیخواد که ترکای سوریه در اونجا بتونن خودمختاری داشته باشن، برای اینکه خودمختاری اونها پیوند نزدیکی با PKK داره و خود آمریکایی‌ها میگن PKK یک تشکیلات تروریستیه. بنابراین غالب بازیگران در اونجا گرفتار معماها و مشکلاتی هستن که راه حل راهی براشون وجود، برنده اصلی اون ماجرا از نظر نفوذ و بلندپروازی سیاسی روسیه است و بقیه بازیگران یا حاشیه نشینن و یا بازنده. آقای دکتر، برگردیم به، البته آخرین خبر این است که به دنبال طرح انزوای آمریکا توسط آقای دونالد ترامپ و خروجش از بسیاری از معاهده های بین المللی و سازمان های بین المللی، آمریکا از یونسکو هم، این خبری است که امروز پخش شد، از یونسکو هم خارج شد و در یونسکو هم دیگر نخواهد. اما برگردیم به ایالات متحده آمریکا.
شما به عنوان یک استاد علوم سیاسی در ایالات متحده آمریکا آیا فکر میکنید که به هر حال این دوره ترامپ فقط خود ترامپ نیست، خط فکری است که ترامپ اون رو نمایندگی میکنه و مجری خوبی هم برای طرح اون خط فکری است، آمریکا رو به کجا داره میکشونه؟ ما به کجا خواهیم رفت؟ من فکر میکنم سه تا موضوع در اینجا هستی که مسئله مهاجرینه که در بخش‌های قابل توجهی از آمریکا احساسات ضد مهاجرین قویه، یکی هم نژاده و یکی هم دست راستی های مذهبی هم. این سه تا گروه حدود 25-30% از پایه حزب جمهوری خواه رو تشکیل میدن و رأی دادن اونها رأی دادن بسیار مطمئنه، یعنی با کسانی که بخوان در انتخابات مقدماتی حزب جمهوری خواه شرکت بکنن نیاز مبرمی به حمایت اونها دارن. ولی واقعیت همه که در این انتخابات گذشته 8 میلیون آمریکایی بیشتر به دموکرات ها رأی دادن تا من فکر میکنم که خود ترامپ هم هیچ اعتقادی به این حرفایی که میزنه نداره، بلکه از اینا به عنوان ابزار سیاسی برای موقعیت سیاسی خودش داره استفاده میکنه و این چیز جدیدی نیست. برگردیم به زمانی که مبارزه برای آزادی سیاهان در اینجا شد، دهه 60 در آمریکا خیلی از این بدتر بود. بنابراین من به آینده آمریکا خوشبینم از این جهت، یعنی مردم دارن درک میکنن، حتی اون عده‌ای که به ترامپ به صدا رأی دادن تعدادشون در از وقتی که رأی دادن اومد امروز حدود کمتر از 40% از مردم، حدود 35% هنوز از او حمایت میکنن، ولی بین جوانای این مملکت و بین گروه های به صدا هیسپانیک و به طور کلی سیاهان آمریکا این ترامپ یه دوره‌ایه که به قول چرچیل یه حرف خوبی زد، گفت دموکراسی بدترین نوع حکومت بجز انواع دیگر حکومت‌هایی که در تاریخ تجربه شدن. اینم یکی از اون دوره‌هایی که دموکراسی به ما ترامپ رو داده، همونطور که یه دوره‌ای بود دموکراسی در آلمان هیتلر به ما داد، در ایتالیا موسولینی رو به ما داد. اگر خمینی هم می‌خواست تو انتخابات بره بعد از سال 57 اکثریت بزرگ مردم بهش رأی می‌دادن، ولی اون قول و قرارهایی که این عناصر گروه ها به مردم میدن به طور اجتناب ناپذیر با شکست مواجه میشه و فقط از طریق جنگ و خشونت که بتونن بقای خودشون رو ادامه بدن. و من فکر میکنم که در آمریکا مبارزه با ترامپ بسیار قویه، بسیار ریشه‌ایه و این ترامپ که دیر یا زود شکست میخوره و نمیتونه اعتقادات و حرفایی که به عنوان ابزاری ازش استفاده میکنه در جامعه آمریکا نهادینه بکنه. آقای دکتر، شما چطور این رو پیش بینی میکنید که آمریکا به هر حال دوره ترامپ رو طی خواهد کرد و دموکراسی دوباره در این کشور شکل آمریکایی خودش رو پیدا میکنه، در حالی که یه اتفاق دیگه هم داره میافته که فقط دموکراسی نیست در اینجا و اون شکاف طبقاتی عظیمی است که در ایالات متحده آمریکا روز به روز بیشتر شاهد و ناظرش هستیم، علارغم رشد اقتصادی بسیار بالا، علارغم داشتن اشتغال کامل در ایالات متحده آمریکا، ولی این فاصله طبقاتی و تشدید تضاد طبقاتی در ایالات متحده آمریکا رو چطور می‌بینید؟ این انتخابات تا کی میتونه در این شکلش به نام دموکراسی انجام بشه؟ در واقع طبقه کارگر و زحمتکشان این جامعه صداشون در کجا شنیده میشه؟ سندیکاها و اتحادیه‌های کارگری که از زمان آقای رونالد ریگان به این طرف ضربات سنگینی دیدن و تقریبا از بین رفتن، صدای عمده‌ای ندارن. آمریکا به کدوم سو داره میره؟ این سوال بسیار جالب و مهمی بود. اگر ما فقط روی مسائل معیشتی و اقتصادی توجه بکنیم میبینیم که اوائل قرن 19 هم، اواخر قرن 19 هم و در دهه 1930 یعنی بحران بزرگ اقتصادی آمریکا وضع خیلی بدتر از سالا بود، از جهت نابرابری، از جهت در سال دهه 1930 بیکاری به نزدیک به 30% رسیده بود. این از جهت اقتصادی. اون اتفاق جدیدی که امروز افتاده که در
دهه 1030 یا در اواخر قرن 19 هم که روزولت اول سر کار اومد وجود نداشت، این اختلاف فرهنگی. یعنی امروز بخش قابل توجهی از کسانی که در روستاها زندگی میکنند و یا طبقه کارگری که از جهت دانشگاهی و یا از جهت به اصطلاح سواد و دانش سیاسی محدودیتهایی داره، اینا بر ضد منافع اقتصادی خودشون رأی میدن، برای اینکه فکر میکنن که اونها طرفدار خواسته های فرهنگی اونا، یعنی کسانی که به خاطر سخت جنین و به خاطر روابط به سراب آزادی های جنسی که در اینجا به وجود اومده، این یه مسئله بزرگی است در آمریکا که بخش قابل توجهی از رای دهندگان دست راستی به خاطر منافع اقتصادی خودشون رای نمیدن، در واقع بر ضد منافع اقتصادی خودشون رای میدن، برای اینکه از نظر فرهنگی طرفدار دست راست سیاست. این یک چالشی است که در برابر لیبرال ها، در برابر حزب دموکرات و در برابر دانشگاه ها به نهادهای، من خوشبینم که نسل جوان این مملکت به دانشگاه ها که میریم، این اختلاف فرهنگی که بین گروه های از 50-60 به بالا و بین گروه های 30 ساله و 20 ساله و 30 ساله و 40 ساله وجود داره، هر چقدر که جمعیت جوان تر میشه، شدت و وسعت این اختلافات فرهنگی داره محدودتر میشه. این به نظر من خوشبین، ولی در حال حاضر مشکل بزرگ اینه که کسانی که به جای دفاع از منافع اقتصادی خودشون بر ضدش رأی میدن، برای اینکه فکر میکنن دست راستی ها از نظر فرهنگی و مذهبی با مواضع اونا هماهنگ ترن، ولی این هم تموم میشه. جناب دکتر، از اینکه در این برنامه، اولین برنامه سال 2019 کنگره سحر شرکت کردید، از شما بسیار سپاسگزارم و حتما در آینده نزدیک دوباره در خدمتتون خواهم بود تا با هم نگاهی بکنیم به اینکه راه گذر از این بحران‌های کنونی در کشور ما در چیه. آیا ما هم باید بالاخره یه جوری با ماکیاول کنار بیایم یا کنار نیاییم برای اینکه از این بن‌بستا رها بشیم؟ شاید ساخت و پاخت با اسرائیلی ها خیلی بد نباشه. به هر حال در خدمتتون در مورد خصوصا این بحث خواهم بود. به شما وقت بخیر میگم در نیویورک. خیلی متشکرم از محبت. امیدوارم که سال خوب و خوشی داشته. ممنونم. بینندگان عزیز، برای تماس با این برنامه میتونید با آدرس ایمیل و تلفن این برنامه تماس بگیرید و نظرات خودتون رو مطرح کنید. برای من نکته جالب این بود که هفته گذشته برنامه من یه برنامه بازپخش بود و تعداد ایمیل ها و تلفن هایی که من دریافت کردم به ویژه از ایران، حتی از زمان پخش برنامه به مراتب بیشتر بود. من رمز و راز این قضیه رو هنوز متوجه نشدم. به هر حال این برنامه که خدمتتون تقدیم شد با همکاری علی، پومن و هومن و با مدیریت آقای دکتر علیرضا نوری‌زاده بود. تا مرغ سحر دیگری در پایان اولین هفته سال 2019 که گزارش فوق‌العاده مهمی رو در این برنامه خدمتتون مورد تحلیل و تجزیه و تحلیل قرار خواهم داد، به اتفاق تهیه کنندگان گزارش یا تهیه کننده گزارش، به شما وقت بخیر میگم. هر جا که هستید دفعاتون پر لبخند، دلهاتون شاد و روزگار بکار.